چطورید؟ امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. من عرفان سلیمانی هستم و به چنل سوال خوش اومدید. خب در ویدیو امروز قصد داریم که یه اسپید آرت داشته باشیم با حضور فرشاد سایلنت عزیز. البته خودشون نیستن، عکسشون هست. خب پس بریم سراغ ویدیو. حتما این ویدیو لایک کنید، چرا سابسکرایب کنید و اون زنگوله هم بزنید. یادتون نره که اینستاگرام ما هم این بالا حتما فالو کنید. زیاد وقتتون رو نمیگیرم، بریم ویدیو رو ببینید.